امروز میخوام راجع به تئوری ها و فکت های یه فیلمی صحبت کنم که حسابی معروف شده و سر زبونا افتاده. اگه دوست دارید بدونید تئوری پشت سریال فرام چی هست، با من همراه باشید. قبل از اینکه ویدیو رو شروع کنم، اینو بگم که این ویدیو شامل اسپویل هست. پس اگه سریال رو ندیدید، اول برید ببینیدش، بعد بیاید سراغ این ویدیو. سریال فرام سال 2022 ساخته شد و امتیاز مردمی 7.7 رو داره. قبل از اینکه بریم سراغ تئوری های این سریال، یه خلاصه کوتاه از این فیلم رو بهتون میگم که اگر یادتون رفته یادآوری بشه. این سریال راجع به یه شهر توی آمریکاست، اما این یک شهر عادی نیست. هر کسی که وارد این شهر بشه دیگه هیچ وقت نمیتونه که ازش خارج بشه. داستان وقتی شروع میشه که توی این شهر وقتی که شب میشه و هوا تاریک میشه اتفاقات عجیبی میافته. موجوداتی به شکل انسان که لبخند عجیب و وحشتناکی دارن به سمت آدما میرن و قصد جونشون رو دارن. توی کل سریال مردم سعی دارن بفهمن که کجا هستن و چطوری میتونن فرار کنن و ما هم به عنوان بیننده دنبال جواب این سوال هستیم. آدما توی این شهر گیر افتادن و باید برای زنده موندن تلاش کنن. تئوری های خیلی زیادی برای توضیح این ماجرا وجود داره. خیلی ها میگن که شهر توی یک دنیای موازیه، یا اینکه این سریال مبارزه نیروی خیر و شره. یه سری‌ها هم معتقدن که همه این اتفاقا بخشی از یک آزمایش مخفیه، یا اینکه مردم توی یک چرخه تکراری گیر افتادن که نمیتونن ازش خارج شن و مدام یه سری اتفاق براشون تکرار میشه. اما همه اینا فقط در حد تئوری باقی مونده. این سریال پر از رمز و رازه که هیچ کس به طور قطعی نمیتونه بگه که چه اتفاقی داره میفته و هدف کارگردان از این فیلم چیه. بیننده های این فیلم تا قسمت آخر توی حدس و گمان باقی میمونن و هر کس برداشت شخصی خودش رو از این فیلم داره. هر فصل سرنخ‌های جدیدی رو به بیننده میده، اما باز هم اونقدر واضح نیستن که بیننده بفهمه که دقیقاً چه اتفاقی داره میافته. بریم سراغ تئوری هایی که از این سریال وجود داره. خیلی ها میگن که این شهر یک بعد یا جهان موازی با جهان ماست. این یه تئوری رایج هست که میگه این شهر عجیب توی یک بعد یا جهان موازی با دنیای ما قرار داره. موجودات این بعد قوانین فیزیکی و معنوی متفاوتی با دنیای ما دارن و گذرگاه‌هایی داخل این سریال میبینیم که میتونن دروازه‌هایی به بعد یا جهان موازی دیگه باشه. خیلی ها میگن که سریال فرام توی سرزمین پریان که جهان موازی هست وجود داره. این سرزمین بعد متفاوتی از زمین هست که توسط پریها پر شده، موجوداتی که ممکنه واقعاً بد باشن. توی سریال این پریها رو با هیولاها نشون داده. یه سری شواهد وجود داره که از تئوری جهان موازی سریال فرام پشتیبانی میکنه. اولیش قوانین فیزیک هست. توی جهانی که این شهر داخل اون قرار داره، قوانین فیزیک با دنیای ما کاملا متفاوته. گذر زمان داخل این شهر کندتر از دنیای ماست. مرگ در این شهر به معنی واقعی کلمه نیست. موجوداتی که توی این شهر زندگی میکنن با موجودات دنیای ما فرق دارن. داخل این شهر نیروی ماورالطبیعی قوی‌تر از دنیای ما وجود داره. خیلی از اتفاقات غیر قابل توضیح هستند، مثلا ظاهر شدن ناگهانی موجودات و اشیا. و گذرگاه‌هایی که توی سریال وجود دارن مثل دروازه‌های برای ورود یا خروج از این شهر هستن و میتونن در هر جایی ظاهر بشن. تئوری دوم میگه که پای یک آزمایش علمی وسطه. بر اساس این تئوری، این شهر محل آزمایش علمی مخفیه که دانشمندان با استفاده از تکنولوژی پیشرفته این شهر رو شبیه سازی کردن. افرادی که توی این شهر هستن موش‌های آزمایشگاهی این دانشمندان هستن. حتی توی قسمت 4 از فصل 2 میبینید که جیم
به همسرش میگه که شاید همه اینا یه آزمایش علمی مخفی باشه و ما بازیچه دانشمندا شدیم. اگر این نظریه درست باشه، همه چیزهایی که این افراد زندگی میکنن برای آزمایش علمی اونا طراحی شده. اونا حتی چیزهایی پیدا میکنن که هیچ توضیحی براشون نیست. مثلا سیم‌های برقی که به هیچ چیزی متصل نیستن. یه سری شواهد وجود داره که از این تئوری پشتیبانی میکنه. این شهر به طور کامل شبیه سازی شده است، مثل محیط زیست، موجودات و حتی خاطرات ساکنین این شهر. هدف از این آزمایش مطالعه رفتار انسان در شرایط خاص و بحرانیه. افراد حاضر توی این شهر در واقع موش‌های آزمایشگاهی این دانشمندان هستند و دانشمندان تمام اتفاقات رو از راه دور کنترل میکنن. این شهر تکنولوژی‌های پیشرفته‌ای داره، مثل گذرگاه‌ها و لامپ‌هایی که بدون هیچ برقی روشن میمونن و اینطور به نظر میرسه که ساکنان توسط یک شخص یا یک چیزی دارن مشاهده میشن. تئوری سوم میگه که اهالی این شهر داخل یک برزخ گیر کردن. بر اساس این تئوری، این شهر در واقع برزخه. افرادی که داخل این شهر میان به خاطر گناه‌ها یا کارهایی که توی زندگیشون انجام دادن به این مکان فرستاده میشن. موجودات این شهر تجسمی از گناه‌ها و ترس‌های افراد هستن. سوالی که همسر جیم ازش میپرسه میتونه این تئوری رو ثابت کنه. اون میپرسه که اگر همه اونا مرده باشن، از تصادف رانندگی جان سالم به در نبرده باشن و همه اونا توی برزخ باشن چی؟ الان میخوام شواهدی که از این تئوری پشتیبانی میکنه رو بهتون بگم. این شهر مکانی برای مجازات افراد گناهکاره. این شهر جایی برای پاک شدن از گناه‌ها و رسیدن به رستگاریه. موجودات و هیولاها تجسمی از گناه‌ها و ترس‌های افراد هستند. گذرگاه‌های این سریال دروازه‌های به برزخ هستند. خیلی از شخصیت‌های فرام احساس گناه می‌کنن و خیلی از شخصیت‌هاش مجازات میشن. سریال فرام پر از پیچیدگی و رازهایی است که بیننده رو به فکر فرو میبره و هر فصل سرنخ‌های جدیدی رو به ما میده، ولی باز هم خیلی از سوال‌ها بی جواب میمونه. به نظر شما کدوم تئوری منطقی تره؟ برای دیدن ویدیوهای بیشتر از فیلم‌های محبوب روی ویدیو کلیک کنید.